پیغمبر خدا گفتن روز قیامت خداوند با 4 نفر 4 گروه را متهم می سازد. 4 نفر 4 شخصیت قطعی و 4 پیغمبر 4 گروه را خداوند متهم می سازد، زبان کوتاه می گرداند. علی الاغنیا به سلیمان علیه السلام بایها را راست می کند. بایهایی که در دنیا نماز نخواندند و دولت و سولتشان سبب شد و اونها را نگذاشت که اونها نماز خدا را بخوانند، اینها را راست میکرد. از خداوند میپرسید است چرا نماز نخواندی؟ این شخصی با دولتی که بی نماز از دنیا گذشته است میگفت است چی میگفت است؟ میگفت است پروردگارا ملکی زیاد داشتم، دولتی زیاد داشتم، بی نهایت دولتم هیچ حد کنار نداشت، از این خاطر به حسابی همونها وابسته بودم، با دوادب همونها وابسته بودم، نماز نخواندم. پروردگار حضرت سلیمان میخیزاند میگوید ای شخصیت، ای کور، ای ابله، تو مثل حضرت سلیمان مال داشتی؟ حضرت سلیمان چنان مال داشت که اگر تمام طبقه های همین زمین اگر می خرید تا حال پول او رسنده بود، لیکن بازم این در ذکر خدا بود، در یاد خدا بود. این آدمی با دولت چی می شده است؟ متهم می شده است، زبان کوتاه می شده است.